تو اینجا چی کار میکنی؟ بلال چی شده مامان؟ احمد بیا اینجا. حالا آقا بلال بد شده، آقا احمد بردنش بیمارستان. فکر کنم خبرای بدی از بیمارستان. مامان اینو به خاطر معصوم است. کلی کاغذ فسفود تو اتاق بلال دیدم. وای شاهزاده، نباید خدمتکار رو اینطوری بغل کنی. خانم گفتن شاهزاده که اومد برای دور کردن چشم بد و قربونی کردن باید دستشو بذاره روی بز. معصومه چی شده؟ چرا داری گریه میکنی؟ معصومه دارم ازت سوال میپرسم، خیلی دلم شور میزنه، بگو چی شده؟ بلال چی شده؟ خطر از سر گذشت. آقا رو ببین چقدر عصبانی شده. احترام تو برای من پشیزی ارزش نداره. به خدا قسم اگه تو اون معصوم جونتو از این خونه بیرون نکردم اسمم حسینا نیست.